در ابتدای جنگ ایران و عراق، نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی ایران چیزی حدود 1700 اراده تانک رو از نیروی زمینی رژیم پیشین به یادگار برده بود و همانند رژیم پیشین به قوای زرهی خود بسیار تکیه داشت و در عملیات‌های اولیه جنگ از اونها بهره می‌برد. اما در طول همان عملیات‌های ابتدایی جنگ، این تانک‌ها نقاط ضعف خود را نشون دادند. مخصوصاً ستون فقرات نیروی زرهی ایران که تانک چیفتن مارک 3 بود. تانک M60 ایران در برابر تانک‌هایی مثل T62 و T55 و تایپ 59 برتری نسبی داشت. اما با رسیدن تانک‌های T72 به ارتش عراق، ضعف‌های اساسی M60 آشکار شد. بعد از اتمام جنگ ایران و عراق، ارتش ایران با علم به این نقاط ضعف در قوای زرهی خود و مشاهده عملکرد تانک‌های عراقی در صدد نوسازی اساسی و پوشاندن نقاط ضعف نیروی زرهی ایران دست به خریدهای خارجی و نوسازی تانک‌ها در داخل زد تا اینکه تانک ذوالفقار پدید اومد. تانک ذوالفقار 1. تاریخچه ساخت تانک ذوالفقار به میانه دهه 70 شمسی برمیگرده که نسل اول این تانک با نام ذوالفقار 1 ساخته شد. ظاهر این تانک بیشتر شبیه به تانک M48 با یک برجک جدید و توپ جدید 2A42. در واقع شاسی این تانک متعلق به تانک M48 که در نیروی زمینی خدمت می‌کردند و دلیل دیده نشدن M48 طی سالیان گذشته این تبدیل بوده. برجک از شکل سنتی برجک تانک‌هایی مثل M60 و T72 خارج شده و حالت پنج‌ذیلی داره. این تانک از یک موتور 700 اسب بخاری استفاده میکنه و وزن اون نامعلومه، ولی احتمالاً بین 36 تا 40 تن وزن داره که اگر دارای وزن 40 تن باشه، دارای نسبت قدرت به وزن 17.5 اسب بخار بر تن خواهد بود که در اون زمان این رقم از بیشتر تانک‌های اون زمان ایران بیشتر بود. البته در سطح جهانی رقم پایینیه. تانک ذوالفقار نسل اول از توپ 125 میلیمتری بدون خان 2A46 استفاده میکنه که نشون دهنده الگوبرداری طراحان اون از تانک T72 و این توپ به دلیل داشتن بارگذار اتوماتیک در برجک از 2 خدمه استفاده میکنه و باعث کمتر شدن ارتفاع تانک نسبت به تانک M60 شده. بر روی برجک ذوالفقار 1 8 عدد نارنجک دودزا تعبیه شده که برای درست کردن صفحه دود و شکستن قفل لیزری بر روی تانک کاربرد داره. وضعیت فعلی این تانک و تعداد تولید اون نامعلومه، ولی به نظر میرسه که بین 5 تا 10 تانک ساخته شد و برنامه رها شد. ذوالفقار 2. نسل بعدی این تانک ذوالفقار 2 نامیده میشه و به نظر میرسه که ذوالفقار 2 عملیاتی نشده و صرفاً از اون پیش نمونه های درست شده باشه. این تانک مثل نمونه قبلی خود از توپ 2A46M استفاده میکنه و دارای شاسی بزرگتریه. تانک ذوالفقار 3. این تانک آخرین نسل تانک های سری ذوالفقاره و میشه گفت که این تانک در صورت عملیاتی بودن پیشرفته ترین تانک ایران حتی برتر از T72S. تانک ذوالفقار 3 از لحاظ ظاهری نسبت به نسل اول خود بسیار متفاوته و دارای برجکی شبیه به تانک M1 با این تفاوت که کوچکتر و دارای 2 خدمه است که مثل تانک T72 توپچی در سمت راست برجک و فرمانده در سمت چپ اون قرار داره. شاسی این تانک برخلاف نسل اول خود که دارای 6 چرخ بود کمی کشیده‌تر و دارای 7 چرخ و ظاهری متفاوته. در این تانک راننده برخلاف تانک T72 که در وسط تانک قرار داشت کمی در چپ‌تر قرار داره و سامانه‌های دید در شب و روز راننده به خوبی بر روی بدنه تانک مشخصه. این تانک همانند 2 نسل قبلی خود به الگوگیری از T72 از توپ 2A46M استفاده میکنه که به این تانک اجازه شلیک انواع توپ و موشک‌های لیزری رفلکس یا نمونه ساخت ایران که رعد نام داره رو میده. این توپ دارای برد مؤثر 3000 متر بر علیه تانک‌ها و ادوات زرهی
و در فواصل بیشتر بی‌دقت و ضعیف عمل میکنه، اگرچه در فاصله 3000 متر هم دقت و قدرت نمونه غربی رو نداره. در این تانک از سامانه کنترل آتش کات 72 استفاده شده. این سامانه علاوه بر تانک ذوالفقار در تانک‌های دیگه‌ای مثل T-72Z و سفیر 74 استفاده شده. این سامانه کنترل آتش میتونه در حالی که تانک و هدف هر دو در حال حرکت هستن و باد هم در حال وزیدنه، در فاصله 2000 متری تیراندازی کنه و توپ به احتمال بالای 80% به هدف برخورد کنه که از تمام تانک‌های ایران برتره. در بالای دریچه فرمانده تانک ذوالفقار 3 یک عدد مسلسل سنگین قرار داره که فرمانده برای استفاده از اون باید از تانک خارج بشه. توپچی هم دارای یک مسلسل در بالای دریچه خودشه و این مسلسل هم مانند مسلسل فرمانده قابلیت کنترل از داخل تانک رو نداره و برای استفاده کردن از اون باید توپچی خود رو از تانک خارج کنه. ولی به نظر میرسه که دلیل نصب یک تیربار اضافی برای توپچی استفاده از اون در درگیری‌های مانند درگیری‌های شهریه که معابر تنگ و برجک توانایی چرخش به اطراف رو نداره. موتور مورد استفاده در این تانک نامعلومه، ولی احتمالاً به دلیل تخت بودن جایگاه موتور از موتورهای سری 6 تیدی استفاده میکنه و اگر ذوالفقار در نسل سوم خود دارای 52 تن وزن باشه، نسبت قدرت و وزن این تانک 20 دسته بخار بر تن خواهد شد. در صورت عملیاتی شدن و استفاده از این تانک به عنوان ستون اصلی زرهی، قوات زرهی ایران یک جهش نسبتاً بزرگ داشته و این تانک بهترین تانک قوات زرهی ایران خواهد بود. با این حال این تانک هنوز هم دارای نقاط ضعف در برابر تانک‌های غربی و کشورهای همسایه است که نیاز به برطرف کردن داره. بر روی برجک ذوالفقار 1 8 عدد نارنجک دودزا تعبیه شده که برای درست کردن صفحه دود و شکستن قفل لیزری بر روی تانک کاربرد داره. وضعیت فعلی این تانک و تعداد تولید اون نامعلومه، ولی به نظر میرسه که بین 5 تا 10 تانک ساخته شد و برنامه رها شد. تانک ذوالفقار نسل اول از توپ 125 میلیمتری بدون خان 2A46 استفاده میکنه که نشون دهنده الگوبرداری طراحان اون از تانک T-72 و این توپ به دلیل داشتن بارگذار اتوماتیک در برجک از 2 خدمه استفاده میکنه و باعث کمتر شدن ارتفاع تانک نسبت به تانک M60 شده. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه من بودید. برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب کانال فراموش نشه.